بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. شهادت آقا امام رضا رو به همه عالم، به همه عزیزان تسلیت عرض میکنم. انشالله که آقا امام رضا خودش به هر حال در روز محشر شافی ما، همه ما باشن. خب عزیزان، از اونجایی که تجربه این دوستمون زمانش یکم طولانیه، من صحبت رو کوتاه میکنم، با هم دیگه فیلم رو میبینیم، در انتها چک میکنیم و میگیم از چه قراره. با هم دیگه فیلم رو نگاه میکنیم. با سلام، خسته نباشید. این ویدیو رو من برای آقای کاوه میگیرم و رضایت هم دارم از پخش شدنش، فقط به این شرط که صدا و تصویرم سانسور بشه. راستش در مورد تجربه‌ای که داشتم، من نه احضاری زدم نه کاری کردم، هیچی، ابدا هیچی. نه مثلا رفتم دنبال جن داخل خرابه و اینجور ها و اصلا در موردش هم فکر نمی‌کردم. شروع تجربیات منم از دوران دبیرستان بوده، یعنی در حد 16-17 سالم بود، یعنی واقعا خیلی بچه بودم. و حالا اون مدت یعنی اصلا آدمی نبودم که اصلا نمیخوام در مورد جن فکر کنم، نه فیلم ترسناک ببینم، نه کار خاصی انجام بدم. البته پدر بزرگم احضار زده بود متاسفانه، چون اصلا داستانش رو برام تعریف کردن که احضار زده بود و میگفت یه بقلاوه کشیده نشسته روشو و خونده اتاق پر شده و یه عالمه مثل که کتک خورده، مثلا دهنش کج شده بوده و حالا یه دعا نویس دیگه حالا براش دعا نوشته که حالاش خوب بشه. متاسفانه این داستان رو من تعریف کردم و مثل که قبل از تولد منم بوده. حالا من که از این کارا نکرده بودم، اصلا اهل این کارا هم نبودم، اصلا بلد نبودم، اصلا خیلی هم اعتقاد نداشتم راستش. تو اون دوران یه خب دبیرستانی بودیم دیگه، یه حب و علاقه نسبت به خدا تو وجود ما افتاده بود و من شروع کردم نماز خوندن. خیلی هم نگذشته بود نماز خوندنم، ولی خب خیلی سعی میکردم خوب نماز بخونم، یعنی بدون ریا، بدون اینکه مثلا بخوام برای این جلب توجه کنم، بدون اینکه کار خاصی انجام بدم. همون نماز رو سعی میکردم آن تایم بخونم، اول وقت بخونم و خیلی هم موقع هنوزم که البته با خودم درگیرم که مثلا میدیدم مثلا شیعه و سنی نمازشون فرق داره، یکی جدا میخونه یکی با هم میخونه. خیلی اون موقع درگیر بودم و ناراحت بودم که چرا درستش مثلا به ما نرسیده، مثلا هر دو تامون اصلا. و گاهی مثلا سعی میکردم چون شاید بودم مستحب مثلا جدا بخونم، مثلا ظهر عصر رو جدا کنم که مثلا خدا بیشتر راضی باشه و همه جور نمازی میخوندم، یعنی نماز جعفر میخوندم و اصلا خیلی من آدم کم حرفی بودم، یعنی درونگرایی بودم. مثلا بیشتر تو خونه یه مشکلاتی حالا برای من پیش اومده بود تو خانوادگی، کلا درونگرا شده بود و کلا فقط با خدا حرف میزدم، یعنی تو دلم. و واقعا مثلا اونو تنها رفیقم میدونستم، یا حداقل بهترین رفیقم، کسی که مثلا شما میتونی خیلی بهش اعتماد کنی و خیلی باهاش صحبت میکردم، یا مثلا خیلی قربون صدقش میرفتم و غالبا هم چیزی نمیخواستم، چون به حال دبیرستانی بودیم، نه دنبال مادیات بودیم، نه اصلا اون موقع خیلی میفهمیدم مادیات چیه، نه چیز خاصی، یعنی هیچی نمیخواستم. یعنی حتی مثلا اون موقع شنیده بودم یه جمله اومده بود میگفت برم آتیش جهنم رو خاموش کنم و بهشت رو از بین ببرم که مردم فقط به خاطر خدا رو عبادت کنن. یعنی خودم این شکلی شده بودم، یعنی نه برای بهشت و جهنم عبادت نمیکردم اصلا خدا، یعنی همینجوری فقط به خاطر خدا عبادت میکردم و میخواستم از بقیه جلو بیفتم همیشه. یعنی نماز جعفر میخوندم، نماز شب میخوندم، نماز شب کامل میخوندم. الان که نماز شب میخونم مثل اون موقع کامل نمیخونم، اون موقع قنوت نماز شب کامل میخوندم، یعنی 300 بار الهی العفو میگفتم، 40 تا مؤمن رو اسمشون رو نوشته بودم براشون دعا میکردم. میخوام بگم این مدلی بودم کلا، ولی خب خیلی در چیز تزکیه نفس نبودم، چون چیزی نمیدونستم. نه اون موقع یوتیوبی داشتیم خیلی بتونیم مثلا ویدیو ببینیم، مثلا اون موقع اینترنتی که ما داشتیم مثلا یه اینترنت 128 مخابرات بود، یعنی سرعت دانلود 16 کیلوبایت در ثانیه بود. دوستانی که حالا سنشون میرسه به اون اینترنت بدونن من دارم چی میگم. و آقا اولین اتفاقی که افتاد، من یهو یک زن رو داخل خونه دیدم، یک زن با لباس سفید، با موهای بلند مشکی جلوی صورتش و لباس سفید بلند، یعنی شبیه لباس عربیا دیدم و فقط وقتی راه میرفت میدیدمش، یعنی اگه یه جا ساکن بود نمیفهمیدم،
اصلا نمیفهمیدم اونجا وجود داره. راه میرفت رو صندلی میشه و همین الان که دارم صحبت میکنم الان یه چیزی حس میکنم، حس میکنم یه چیزی الان پشت منه. خب اون راه میرفت رو صندلی میشه، بعد پا میشد یهو میرفت تو اتاق بابا، یا مثلا از این ور به اون ور راه میرفت. و من متوجه این شدم و فهمیده بودم آقا یه زنه. بعد داستان اونجوری شد که داداشم هم متوجه شد. داداشم خب کوچیک بود، کوچولو بود، بچه بود. اونم گفت آره منم دارم اینو حس میکنم، دارم اینو میبینم. حالا نمیدونم شاید من داشتم میگفتم اونم این حس رو گرفته. ولی خب بقیه اعضای خانواده در خواب دیده بودنش و اصلا هیچ آزار و اذیتی برای من نداشت. نه اذیتم کنه، نه تو خواب نه تو بیداری آزارم بده. حتی خیلی جالب بود، مثلا یه بار میدیدم که کنار خودم پاشد رفت داخل اتاق بابام و میرفت داخل اتاق بابام. خیلی نمیدونم چرا. و حتی مثلا من یه بار خوابیده بودم داخل اتاقم، مثلا همونجوری برگشتم گفتم هر کی که اینجا هستی منو فلان ساعت بیدار کن، مثلا ساعت 7 مثلا، یادم نیست دقیقاً چه ساعتی. بعد دقیقاً تو همون ساعت، اول که نفهمیدم اون ساعت رو نها نکرده بودم، یه چیزی خیلی ملایم، خیلی با احتیاط منو آروم لمس کرد که مثلا انگار من نترسم، من اذیت نشم. خیلی آروم ملایم. خیلی جالب است. مثلا آقای کاوه میگن دست زنی طرف مست جن میشه، ولی من لمس میشدم و اصلا واقعا بد نمیشد. اینجوری من لمس کرد، من بیدار شدم. بعد من بیدار شدم و فکر کردم توهم زدم. خب مثلا من یه چیزی برای خودم همونجوری الکی گفته بودم، فکر کردم توهم زدم. بعد گرفتم دوباره همونجوری خوابیدم. خب دیگه قشنگ بیدار بودم دیگه دفعه دوم که منو لمس کرد دیگه قشنگ فهمیدم یه چیزی داره منو با دست اینجوری آروم کمرمو لمس میکنه. پشتمو کرده بودم سمت روم، سمت دیوار، پشتم سمت اتاق بود. بعد این دفعه یه ذره محکم‌تر ولی همچنان خیلی ملایم و با احتیاط منو لمس کرد که بیدار شدم. بعد بیدار که شدم ساعت رو نگاه کردم، همون لحظه دقیقاً همون ساعت بود، 1 دقیقه این ور اون ور نبود و من اون لحظه کپ کردم و قشنگ میدیدمش دیگه. و زمانی که دیگه خیلی واضح دیدمش داشتم از مدرسه برمیگشتم، یعنی همش تو خونه ما بود. داشتم از مدرسه برمیگشتم، من اینو پشت پنجره آشپزخونه دیدم و این سری صورتش رو دیدم، یعنی یک موی جلو نبود، موی کنار بود و داشت منو نگاه میکرد. انگار مثلا داشت میدید من کی دارم اینو خونه. انقدر واضح دیدم، ببین خدا شاهد من دروغ نمیگم، انقدر واضح دیدمش که دویدم تو خونه. اصلا گفتم شاید دوست تو خونه ماست. رفتم همه جا رو چک کردم، دیدم آقا در خونمون که قفله، ما هم چه قفلی می‌زدیم، آکاردونی 200 تا قفل می‌زدیم، در معمولیمون در خونمون رو 10 تا قفل می‌زدیم. من میرفتم داخل، مثلا در بالکن رو چک می‌کردم می‌دیدم قفله، زیر تخت رو چک می‌کردم، تو کمودا رو چک می‌کردم، میگفتم تو کی هستی، تو کی هستی، کجایی فلان، ولی پیداش نمی‌کردم دیگه. حتی گهگاهی مثلا من توی دستگیره در رو نگاه می‌کردم، یه دستگیره در داشتیم اینجوری گل بود، شفاف بود، توش نگاه می‌کردم فکر کردم پشتمه و این مدلی بود. حتی یه بارم شب خوابیده بودم، نصف شب که بیدار شدم، یکی شبیه خودم با چشای قرمز بالا سرم دیدم داره به من نگاه می‌کنه. چشامو بستم، باز کردم، دیدم نیست. ولی داستان ترسناک و خیلی بد زمانی شد که من داشتم نماز شب میخوندم. خیلی من اون موقع خدا رو دوست داشتم، الان هم دوست دارم، ولی واقعا دلی دوستش داشتم. یعنی واقعا من نه مال و اموال میخواستم، نه بهش جهنم میخواستم. خیلی هم قربون صدقش میرفتم، یعنی با زبون خودم حرف میزدم. یعنی من صبح پام شدم صبح بخیر میگفتم، شب میخوابیدم بهش شب بخیر میگفتم. هنوزم که هنوز اینجوریه. خب یعنی خیلی صحبت میکردم، یعنی چیزی هم ازش نمیخواستم، یعنی فقط دلی بود. یعنی انگار مثلا توی دورانی از زندگیم بودم، یعنی واقعا غیر خدا هیچکی نداشتم، یعنی اصلا خودم رو هیچکی نمیتونستم حساب کنم. خیلی دوره بدی بود، با اینکه حالا نوجوان بودم. و آقا من داشتم نماز شب میخوندم. شما هم که میدونید نماز وتر قنوتش خیلی سخته. الان من اون قنوت رو نمیخونم، مثلا جونم نمیکشه، واقعا حوصله‌ام نمیکشه. اون موقع قشنگ میخوندم و وسط قنوت بودم، خب سرم همینجوری رو آسمون بود، من دیدم سقف خونه داره قرمز میشه، خونه داره قرمز میشه و یه حس تنفر عجیبی داره میاد سمت من. اما من یه چیزی به شدت متنفره. من اون حس چی، اصلا دستم یه لحظه لرزید. بعد حس کردم یکی سمت چپمه، سمت چپم با فاصله زیاد، یعنی خونم بزرگ بود، دو حاله بود. من سمت ته این حال بزرگه بودم، اون تقریبا اوایل حال کوچیکه بود، حال کوچیکه پله میخورد میرفت بالا، اوایل اون بود.
با گوشه چش اینجوری نگاش کردم، اینجوری آوردم چشمو این و بعد دیدم بله یه چیزی اونجا وایساده، یه انرژی بدی داره، کلش شبیه نمیدونم انیمیشن مگامایند رو دیدین یا نه، شبیه انیمیشن مگامایند، اینجوری کلش کدویه، اینجوری بزرگه، بعد چونش کوچیکه، بعد چشاش کوچیکه، بعد داره اینجوری دندوناشو به من نشون میده که مثلا ازت بدم میاد، ازت متنفرم، یه همچین حالتی. بعد یه مارم حس میکردم دورشه، یه مار انگار دور و برشه. بعد من قنوت بودم، بعد نمازم به هم خورد. من یه لحظه به خودم آمدم فکر می‌کردم شیطانه، فکر می‌کردم ابلیسه. من فکر می‌کردم اون زنه جنه، اینو فکر می‌کردم ابلیسه. مثلا من دارم نماز میخونم، می‌خوام کارو کنم نمازم هم بخوره و موفق شده، نمازم به هم خورده بود. و عصبانی شدم از دستش دیگه. بعد تو قرآن خونده بودم که آقا شیطان هیچ تسلطی رو شما نداره، فقط میتونه وسوسه کنه. و خیلی هم دور وایساده بود. خب من اصلا ترسید، کاری نمیتونه کنه دور وایساده که. برگشتم سمتش، فرار کرد و تا یه مدت همین بود. دیگه من به بابام گفتم من یه چیز دارم تو خونه میبینم. من یه زن رو دارم میبینم همیشه. یه لباس سفید بلند داره، اینو داره. من میگفتم ما هم تو خواب دیدیم. خب یه چی دیگه. این تا یه مدت شد متاسفانه با وجود این تجربیات که من داشتم و دیدم، متاسفانه اون موقع دیگه تازه مثلا ما یه وی پی ان نصب می‌کردیم و تو یوتیوب می‌چرخیدیم. یه یارو انیمیشنی بود، ویدیو درست می‌کرد. منم خیلی خب طلب علم داشتم، خیلی علم دوست داشتم برم سمتش. و اون با همون علم ما رو گمراه کرد، کافر کرد کامل. تا سالها. ولی خب حالت معمولی باز ته دلم خدا بود، یعنی تا سالها باز بود. یعنی خیلی هم به من کمک میشد. یعنی من روی یه چیزی توکل میکردم، به چیزی نمیخواستم معمولا، ولی اگه هر از چنگای مثلا یه چند ماه یه بار یه چیزی میخواستم، اون چیز بلا استثناء اتفاق میافتاد. من میخواستم معافیت سربازی بگیرم. باورتون نمیشه من چطوری معافیت سربازی گرفتم. مثلا من نباید معاف میشدم. خب من معافیت سربازی گرفتم و فکر کنید یه چیزی داخل شناسنامه من برای معافیتم مشکل ایجاد کرد. روزی که می‌خواستم من معافیت بدم، برای من تصمیم گیری کنم، منو بندازن گوشی رو بزنم، بگن آقا تو به این دلیل بد میگیم نمیگیم و سوال پیشو فلان کنم، افتاد 2 هفته بعد. دقیقاً افتاد یه هفته ناجا، هفته نیرو انتظامی هم چیزی افتاد. خب که اونجا برای اینکه مثلا یه کاغذ به ما دادن برای اینکه مثلا ازشون تعریف کنیم بنویسیم، من همینجوری معاف کردم، سربازی معاف شدم. و چقدر اون معافیت سربازی در آینده به داد من رسید، خیلی به من کمک کرد. یعنی هر از گاهی من خودم میفهمیدم آقا یه چیزی داره به من کمک میکنه. متاسفانه ما باز مسیر رو گم کردیم و خیلی هم بابتش شرمندم. تا یه مدت که زندگیم قفل شد، کلا زندگی من قفل شد و من میدونم چرا قفل شده. حالا اعمال بد خودم که بماند، یه شخصی هم بود که خیلی بر ما دعا میگرفت. جوری که مثلا عمه هم یه بار گفت بابات یه مشنبا ظرف برنجی تلس پیدا کرده، زبان بنده فلان اله آورد خونه ما به ما نشون داد. آقا همون بود دیگه. یعنی من میدونستم دعا کار کنه دیگه. اینقدر زندگی قفل شد دیگه. به آدم گفتم آقا بریم پیش دعا نویس، دعا برای من بگین من راحت شم، یه باطل و سهل چیزی بگیریم. اونم تنبلی میکرد نمیرفت و فلان. و من خودم افتادم، یعنی خدا میخواسته اون نره، یعنی واقعا و خودم افتادم به تکاپو. تو اینترنت یه پیج استاد کاوه آشنا شدم و باطل و سحر رو نوشته بود، آیات 60 قافو. آقا من اون رو شروع کردم، ریختم داخل آب و گلاب. من گلابم دارم، همیشه موقع نماز میزنم. ریختم داخل آب و گلاب و شروع کردم آیات 60 قافو خوندن و خوردن و نمازم رو کم کم شروع کردم. یعنی اول مثلا خب انقدر که من ضد دین بودم و ضد دینم حرف زده بودم دیگه، وقتی می‌خواستم شروع کنم از خانواده خجالتم می‌کشید. میگفتن این همون کسی بود که آقا همش میکوبید دینو، الان میخواد برای ما نماز بخونه. خلاصه شروع کردم. اول نماز مثلا قائمکی می‌خوندم دیگه، رو می‌بستم حواسم بود کسی نفهمه دارم نماز می‌خونم. نماز صبح خوندم، نماز ظهر رو مثلا یه روز نماز صبح می‌خوندم، یه روز نماز ظهر می‌خوندم. یه بار این مسیحی بود که یه خونه خالیه یا کسی حواسش نیست یا بقیه خوابن، اینجوری نماز می‌خوندم. و به خدا میگفتم ببخشید دیگه من انقدر خرابکاری کردم دیگه اصلا نمیتونم برگردم. و اصلا اونم خیلی راحت درست شد. یعنی یه جوری تماما برگشت و من نمازمو درست خوندم و خیلی راحت اوکی شد، یعنی بدون خجالت و چیزی.
بعد آقا نمازام شروع شد اول وقت و درست آب و گلاب خوردن و خوندن، با قرآن خوندن. آقا دیگه شروع شد داستانم. دیگه اولین اتفاقی که افتاد این بودش که من تو خواب اذیت شدم و میخواستم بجنگم. یعنی من میخواستم با اون، من فکر میکردم یه چیزی هست داره منو پف کرده، میخواستم با اون بجنگم. آقا اولین خوابی که دیدم، خواب تو خواب شدم، بعد یه چیزی صورتشو به من نشون نمیداد و من میدونم چرا صورتشو به من نشون نمیداد، چون من تو کانال آقای کاوه دیده بودم که میخوام 14 دقیقه شده که دیده بودم که مثلا اگر شما صورت یه جنی رو ببینید تو فکرت بزنیش اون واقعا میخوره و صورتشو به من نشون نمیداد، پشتشو اینجوری کرده بود به من و میگفت اگه میخوای بجنگی بیا. بعد منو برد یه جایی که ظلمات خالص بود و گفت همینجا وایسا الان میام و من وایسادم همینجوری که این بیاد و دیدم نمیاد و دیدم یه چیزی داره بالا پرت میشه رو سرم. نگاه کردم دیدم انگار یه بشقاب برعکس شبیه لوستر بالا دست میاد و گفتم این داره نامردی میکنه، نمیاد با من رو در رو بجنگه. و رفت و بعد دیگه شروع کردم خدا رو، فرشته نگهبانم رو صدا زدم، گفتم خدایا منو از اینجا بیار بیرون، از این ظلمات بیار بیرون. من جوابی نمیگرفتم. بعد اون که صدا زدم یه چیز اومد، این دختر اومد، متاسفانه به من پیشنهاد بی‌شرمانه داد، پیشنهاد جنسی داد که من همونجا خب من می‌خواستم خودم اصلاح کنم دیگه. تزکیه نفس اول از آقای کافی شنیده بودم، می‌خواستم خودم اصلاح کنم. گفتم استغفرالله. اینو گفتم مستصل شدم، گفتم خدا من از اینجا نجات بده. اینو که گفتن پام درد گرفت. انگار یه چیزی گرفته بود پامو داشت فشار میداد. پام درد گرفت و اونم داشت به راه رفتن من می‌خندید که پام درد گرفته بود. و خواب بیدار شدم. بعد انگار مثلا یه چیزی یک پامو گرفته که مثلا منو بیدار کنه، اونجوری بود. همین مدت خوابای اینجوری میدم. خواب دومم چطوری بود؟ خواب دیدم که آقا من رفتم با یه جماعتی داریم غذا میخوریم، غذا مثلا ساندویچ داریم مثلا میخوریم. بعد فهمیدم اونا جنن. از کجا فهمیدم؟ چون یه جن بی خانمان دیگه اونور نشسته بود و داشت ما رو نگاه می‌کرد ببینم مثلا ما چیزی بهش میدیم یا نه. خیلی هم نزدیک ما نمیومد، میترسیدیم از اینا. من گفتم پس این چی؟ خب اونا گفتن ولش کن بابا، اصلا اهمیتش نداره، ولش کن اونا. و من می‌خواستم آدم خوبی باشم. گفتم من همونجا گفتم من خبیث نیستم، بنده خداست. چه کافر چه مسلمان الان خیلی هم قیافش مظلوم بود. الان به چی دست ما داره نگاه میکنه. اونا حاضر نشدن تقسیم کنن. من فکر میکنم حتی اون غذاها رو به طریق من به دست آورده بودن، چون اینا اگه دست به خیر بودن می‌خواستن به من غذا بدن، خب به اونم میدادن. مثلا من غذا رو جور کرده بودم. من رفتم غذامو گذاشتم رو سر، گفتم تو من نمیخورم، یه غذا من بخور. و اون غذامو خورد و اونا پا شدن رفتن که من راه افتادم. این که بهش غذا دادم دنبال من راه افتاد. بین راه هم یه جن دیگه دیدیم، اونم قشنگ میفهمیدم جنه. اونم بی خانمان بود، انگار مثلا دنبال چیزی بود. اون اومد جلوتر، جلوی من وایساد که انگار مراقب اون باشه. و به اونم گفتم داش تو هم بیا با ما بریم. اونم اومد دنبال من. رفتیم جلوتر، دیدم یکی داره هی کنکاش میکنه یه جا رو. بعد بهش گفتم داش چیکار میکنی؟ گفت اینجا گنجه. بعد یه صفحه فلزی زده بودن، انگار نمیتونست به اون دست بزنه، ولی خب قیافش انسانی بود. گفت اینجا گنجه. گفتم چیکار دنبال گنجی، ولش کن. انگار بهش بر بخوره. برگشت گفت به تو چه ربطی داره؟ حس کردم میخواد خودشو بزرگ کنه، به من حمله کنه که این دوتا ریختن زدنش. بعدم زدنش یه جوری زدن کلش چرخید، چشاش چرخ بالا. من اصلا وحشت کردم که اون جوری زدن. بعد که زدنش یه چیزی دوید اومد بالا، گفت می‌خواستی منو بکشی؟ نمیدونم این چه ربطی به اون داشت، چشاش پر خون بود. بعد من اومدم اونو بزنم، خب چون این رفیق ما رو اون یکی جن رو گرفته بود دیگه با من بود. اومدم بزنمش، نمیدونم انگار زدم پیش نخورد یا خورد چیزیش نشد یا منو کشیدن عقب، نفهمیدم واقعا. من خود به خود ولی کشیده شدم عقب. اونا شروع کردن دعوا کردن. بعد یکیشون اون یکی رو گرفت و یکیشون هنوز پیش اون یارو بود، اونی که زده بود. بعد این اومد منو بزنه، اون یکی رو ول کرد، اومد دست اینو گرفت نذاشت منو بزنه. نمیذاشتم من درگیرشم اصلا. بعد خواب بلند شدم، بعد پیشونیم اندازه یه مهر درد میکرد. هر سری پیشونیم خواب قبلا اینجوری بود، اندازه یه مهر درد میکرد. آقا من دیگه خواب دیگه بلند شدم، مستصل بودم. این سری تو نماز گفتم خدا منو وردار بر پیش خودت، من چرا همش اینجوری جا میرم. آقا این سری خوابیدم توی باغم. توی باغ خیلی قشنگی بودم، باغش خیلی حس خوبی میداد. بعد بابا بزرگ مرحومم رو دیدم، منو بغل کرد. مثلا اون بابا بزرگم خیلی دوست داشتم، همون بابا بزرگم بود که احساس زده بود. منو بغل کرد و فلان. بعد یه مش بچه‌م دور برش بود. اون بچه‌ها بچه آدم بودن، انگار اونها هم خواب بودن اومده بودن اونجا. بعد بابا بزرگم خیلی بچه دوست داشت، با اونا بازی میکرد و فلان. و من حس کردم یه جن پشت بابا بزرگم، یه جن بزرگ.
و بچه هم حس که ازش ترسیدم و بزرگم گفت ازش نترسیم بابا، این مهربونه، این خیلی مهربونه، کرد با کسی کاری نداری. و منم برای که بچه‌ها نترسن رفتم سمت جنه، اون مثلا منو بغل کرد برد بالا که مثلا انگار مثلا من کاری با کسی ندارم، مثلا اینم من نمیترسم. و همینجوری بود دیگه. و برگشتنی این سری دیدم داخل یک از این کیوسکایی که تلفن حرف میزنه تو اونجا، بعد جن دیدم اینجوری به دیوار تکیه داده، مثلا خودش به زور جا کرده و من اینو نگاه کردم تو ذهنم گفتم این اگه خوبه پس چرا داره من اونجوری تعقیب میکنه. بعد اون موقع یه لبخند در اون مهربونی زد و گفتم شاید این مثلا میخواد من محافظت کنه دیگه، کسی تو خواب منو اذیت نکنه. حالا نمیدونم یا خدا فرستاد، نورانی نبود، من حس خوبی از جن نمیگرفتم، حس بد، نورانی نبود ولی خب بود. و گفتم شاید مثلا بعدم خودم گفتم شاید مثلا یا خدا اینو فرستاده یا مثلا فامیل اون جنای بوده که من بهشون غذا دادم یا مثلا همینجوری مثلا دلش سوخته اومده یه کمکی کنه، نمیدونم. ولی خب این دفعه دیگه بیدار شدم سرم درد نگیره. هنوزم گهگاهی اینجای سرم یه درد خاص، نه درد میگیره، مخصوصا وقتی کار خاصی میکنم اینجا درد میگیره، ذکری میگم یا مثلا بهشون فکر میکنم اینجا درد عذاب آور، نه انگار یه چیزی از زیرش میخواد حرکت کنه، اینجوریه. خب این مدلیه. آقا من یه مدت آب و گلاب خوندم و خوردم و بعدش قشنگترین خواب زندگی بودیدم. این خواب خیلی خاص بود، من نمیدونم باید تعریفش کنم یا نه، خود آقای کاوه اگه فکر میکنه خوابو نباید بشنون خودش برداره. خواب دیدم جلوی یک نفری یه جماعتی وایسادیم، هیچ کدوم صورت نداریم، نورمون کمه ولی اون خیلی نور داره، خیلی نور داره، نورش به قدری زیاده که اصلا جسمشو تقریبا پوشونده، فقط یه قسمت از پاش معلومه که یه شلوار اینجوری چینچینی شبیه رومیا داره، بزرگی روی تختی نشسته و ما همه جلوش وایسادیم، ما نورمون کمه. و من یه ذره این اطراف رو اینجوری نگاه کردم و بعد انگار دیدم دارم سقوط میکنم و میدونید تو ذهنم چی بود اون لحظه؟ نگران بودم آیا چیزی به من میرسه یا نه، جسمی به من میرسه یا نه. انگار داشتم گذشته رو میدیدم و اطرافم برگشتم بقیه رو نگاه کردم، اینا بقیه دارن چیکار میکنن. این نگرانی که اومد سراغم، یه سری اشکالی جلوی من مثل لوزی ظاهر شد، یه جنین دیدم و جنینی فقط کیسه رو دیدم، کلا بقیه‌اش تاریکی بود. دیدم و آقا بعدش یه چیزیشو چک کردم، دیدم یه چیزی با اون چیزی که من میخوام جوره ولی یادم نبود چی بود. هر چی فکر میکردم نمیفهمم چیش با چیزی که من تو ذهنم جوره، با معیارا میسنجه. گفتم همینه، من همینو میخوام. تا اینو گفتم قلب شروع کرد زدن. بس من تو 2 روز تو فکر این بودم، ولی دوباره بعدش خواب بد دیدم دیگه. خواب بدم این بود که مثلا من میخواستم به جنگم، یه چیزی خودشو نامرئی کرده بود توی اتاق، من میخواستم بزنمش. بعد یه قوله گرفته بود که مثلا من فقط ببینم اونجاست که برم تو اتاق. رفتم تو اتاق، دستمو اینجوری زبدری گرفت بالای سرم، نمیذاشت حرف بزنم، ولی تو دلم تو گفتم خدا فرار کرد. بعد خواب که بلند شدم باز دستم زبدری بود. آقا خوابای من تموم شد دیگه، تو بیداری شروع شد و من نشسته بودم، قرآن گذاشته بودم تو گوشیم، نرم افزار داشتم پخش میکرد، یه صورت یه پسر رو دیدم، صورت انسانی اومد در کنار، تو گوشیم نگاه کنم و وحشت کردم و انگار که ترسیدم، حس کردم صدای یه زن رو دارم از داخل اتاق میشنوم، نفهمیدم چی داره میگه ولی اینجوری حس کردم که میخواد بگم ما نترس. و این هم میگم که من تو قنوتم موقعی که شروع کردم نماز خوندم، بخشی از رقیه شرعی رو میخوندم، گفتم اللهم احفظنی من شر مثلا شیطان و جنود و اللهم احفظنی مثلا شر این و اون، کلا اینو میگفتم. و خلاصه که آب و گلابه رو میخوندم و تهدیدم میکردم با آب و گلابه، میگفتم هر کسی دیگه بخواد منو اذیت کنه، تهدید خیلی کارساز بود، منو اذیت کنه، منو بترسونه، منو تو خواب اذیت کنی، آب و گلابه خودشو قبیله‌شو تا آخرین نفر بسوزونه، یعنی نابودشون کنه تا مرگ ببره، اصلا درس عبرت بشن برای همه. 2-3 بار این کار کردم، خیلی تاثیرگذار بود، اصلا دیگه نمیومدم سمتم. رو آب و گلابه آیت الکرسی میخوندم، 60 قاف رو میخوندم، آیات 81 و 82 یونس رو میخوندم، 4 قول میخوندم، همه رو میخوردم و رو صورت هم میزدم، جلو گوشم اینا رو میزدم. اما خیلی کمک خدا پدرتو بیامرز آقای کاوه، نجاتمون داد. بعد یه مدت اینجوری بود آقا، من موقع نماز حس میکردم دوره برای من یه سری چیزا وای میسن، یه نفر این برم وای میسه، یه نفر اون برم،
با قرآن می اومدن، نمی رفتن، می اومدن دور و بر من می چرخیدن. و حتی من یه بارم خواستم به یه نفره که حالا مثل شما میگفت من مدیومم اینا بگم، بالبال میزدن نگو، ها یعنی انگار چیز میکردن، اینجوری میکردن. بعد اصلا میخواستن نگو گوشی از دست من بگیرن، گوشی میخواستن نگو از دست من بگیرن، نگو به این نگو. خب نمیدونم چرا. بعد حالا هیچی، دور و بر من وای میستادن و اوضاع چیز شد که شروع کردم من ناز کردم، به من دست میزدن، به دست من دست میزدن. این هرزی که مثلا گردن منه سمت هرزه دست برد اینجوری، بعد انگار نرسید بهش، انگار یه چیز الکتریکی، انگار مثلا جریان برق قوی من حس کردم، یه همچین چیزی. بعد ولی خب به بقیه بدنم خیلی راحت دست میزنم، من اصلا حالم بد نمیشد، اصلا و ابدا، اصلا یه ذره حال بدی، حس مست جن اینا اصلا نداشتم، اصلا. و بعدش دست میزدن اینجوری نازم میکردن، اصلا دست سرم، مثلا موقع نماز یکی میگه مثلا پشتم قد بلند اینجوری نازم میکرد. یا مثلا نشسته بودم قرآن میخوندم، یکی ریشم اون موقع بلندتر بود، اینجوری ریشم رو ناز میکرد، نازم میکرد، با عشق داشت منو نگاه میکرد. نمیدونم داستان چی بود، پسر بود، اصلا دخترم نبود که مثلا بگیم جن عاشقه، پسر بود، کنارم قشنگ نشسته بود، کنار خودم لباس سفید. ولی خب من عصبانی شده بودم، نمازم خب حواسم پرت میشد، قلقلک کردم میومد، نازم میکردم و دستشو اینجوری زدم، محکم دستشو زدم، بعد رفت، انگار مثلا رفته باشه، مثلا دوید رفت. بعدش هم پشیمون شدم چرا زدمش فلان. ولی خب باز اذیتم، هیچ کس اذیتم نکرد. بعد شروع کردم بوسم میکردم، اینجا بوس میکردم، یا حتی گاهی حس میکردم من روبرو دارم بغلم میکنن، یه روز حس میکردم دارم بال میبرم تو خونه، مثلا احساس میکردم لبمو دارم میبوسم، هی بوسم میکردم فلان. یه روزم اصلا خسته شده بودم، به اون بنده خدایم که مثلا بهشون داشتم میگفتم، به اون داشتم میگفتم می‌خواستم گوشی از من بگیرم، اون میگفت تصور کن اینو به بدنت جذب کن، اینا رو خودت ساختی. خب اینا ساخته خودت، انسان خالق، انسان میتونه بسازه. و من گفتم نکنه جن باشم واقعا بیارم تو بدنم. خب و این کارو نکردم و نمیدونستم من واقعا چیه. تا یه مدت که من ناراضی بودم دیگه، اصلا من یه جوری شده بود، اصلا با کل اجنه لج شدم. یعنی میگفتم اصلا یه قرآن شیطان گفته مثلا شما از خاکین من آتشم من برترم، منم برای اینکه لج کرده بودم، خب لج کرده بودم میگفتم شما از آتشی من از جنس خدا، من از شما برترم. اینو که گفتم یا مثلا یه مدت ازشون بدم میومد یا مثلا اینجوری به خودم دورشون میکردم یا تو قنوتم گفتم خدا همه اینا رو بنداز بیرون، من اتاق خالی شد دیگه نمیومدن. ولی بعد از یه مدت خب گفتم همه رو بنداز، عمارم بنداز بیرون، اگه هست تو خونه بندازش بیرون، خونه کامل پاک شه. بعدش عذاب وجدان گرفتم، من یه مقدار دمدمی مزاجم، به حس میکردم نیستم. حالا یه چیزی باز حس میکردم تو خونه هست ولی اونا رو حس میکردم نیستم. بعد گفتم اونایی که خودت حالا صلاح میدونی یا عمار نکنه بگو خدا بگو برگردن دیگه، من آواره نشد دقیقا برگردن و فلان. تا مدت اینجوری بود. الانم گهگاهی حسشون میکنم، مخصوصا وقتی نماز میخونم دیگه اونقدر دیگه چشم باز نیست، حس میکنم اون کارا کردم یه مقدار بسته شده، یه کمتر خودشون رو به من نشون میدن و کمتر سعی میکنن ارتباط برقرار کنن و خیلی دست نمیزنن. البته گاهی حس میکنم دست کشیده میشه روم، ولی خب کمتر دیگه این کارو میکنن. یه مقدار مثلا عذاب وجدان گرفتم، مثلا من اونو زدم، مثلا فکر میکنم مثلا دستش چیزی نشده باشه، نمیدونم چه. فقط یه بار تو فکرم زدمش، اون پسری که صورتشو آورده بود، خب فکرم زدمش و حس کردم یه چیزی دوید سمتم کنار من، اینجوری میکرد مستاصل، انگار میخواد بگه مگه من چیکارت کردم. اینو من حس کردم و فقط دل بهش گفتم من صداتو نمیشنوم، برو صداتو نمیشنوم، برو ببینم. اینجوری خب عصبانی بودم، هم نمازم خب حواسم پرت میشد، هم بهم دست میزدن، هم نمیتونستم بفهمم اینا چی ان. آدم از ندونستم مستاصل میشه. خلاصه تا الان این اتفاقات برام افتاده و زندگیم دوباره انگار رو روال افتاده، یه امیدی بهم برگشته. فقط یه چیزی، من اینجا شروع کردم بی‌دلیل درد گرفتم این قسمتم که باز تو نماز دعا کردم خوب شدم و خیلی خوب شدم و خیلی عادتام بهتر شده. یعنی تسکیه نفس شروع کردم و یه چیزی رو من ترک کردم که البته نمیتونم بگم که هیچ وقت فکر نمی‌کردم بتونم ترک کنم، اصلا برام غیر ممکن بود، ترکش کردم. یعنی خدا خواستم، خدا من از توانم خارجه، تو کمک کن من اینو ترک کنم.
اصلا یه جوری ترک شد، اصلا باورم نمیشد، اصلا باورم نمیشد این ترک شده. من چند سال درگیر این بودم. مواد مخدر نبود، فکر بد نکنید، یه عادت خیلی بد بود، خیلی بد، اصلا غیر قابل ترک بود برام. هیچ وقت فکر نمی‌کردم میتونم ترکش کنم و خیلی راحت ترک شد. مثلا این واقعا یه معجزه بود تو زندگی من. مثلا من هر کاری میخوام الان کنم دوباره شدم تقریبا مثل اون موقع اوکی میشه. یعنی مثلا الان پول نیاز دارم اوکی میشه. مثلا پول میخوام مثلا برم موامو بزنم، چون مثلا شغل موقع اینا نداشتم، مثلا کلا زندگی خوف بود. اون مثلا پول اوکی میشه، باشگاه پولش اوکی میشه، همه چی اصلا خود به خود پولش اوکی میشه، همه چی پولش اوکی. مثلا میخوام نماز بخونم، مثلا یه جایی داریم میریم نماز اول وقت میخوام بخونم، ولی داره میخواد از اول وقت در بیاد یا قضا بشه، یه طوری میشه که اون نماز من اول وقت در دقیقه بخونم، اینجوری داره میشه. خلاصه زیاد هم شد، قرار بود بین 15 تا 20 دقیقه بشه، ببخشید دیگه یه مقدار زیاد شد. و این داستان زندگی من بود و حالا خیلی هم پشیمونم که اون مدت واقعا تو بیراهه رفتم، حیف شد، یعنی اون سالها رو از دست دادم، یعنی واقعا. و فکر میکنم خدا خیلی جاها نمیذاش من نون حرام بخورم، مخصوصا که پدرم متاسفانه میآورد، متاسفانه نمیذاش، یعنی یه اتفاقی تو وجود من میافتاد من اونو نخورم. خب مثلا میخواست لباس بخره فلان بخره، من نمیخواستم، نمیدونم چرا نمیخواستم، واقعا نمیخواستم. و حس میکنم خدا منو خیلی دوست داشت و من خیلی بی‌معرفتی کردم. حالا شما که داری اینو میشنوید، نوجوانی اول راهی، بی‌معرفتی نکن، اشتباه منو نکن. و وجود داره اینا، توهم نمیزدم، یعنی واقعا توهم نبوده، امکان نداره اینا توهم باشه و اینقدر دقیق در بیاد. حالا خیلی زیاد شد، من دیگه ویدیو رو قطع میکنم، امیدوارم به دردتون بخوره دیگه. حالا امیدوارم استاد کاوه هم نگاه کنه، حداقل به من بگه الان وضعیتم الان چطوریه. خب مجددا سلام علیکم. میریم چک میکنیم ببینیم دوستمون داستانش از چه قرار بوده. ببینیم این مواردی که میگم دوستان خواهشاً همه دقت بکنن چون به درد همه میخوره. یکی از مواردی که این دوستمون گفتن، خب یه جورایی خودجوش یک مسیر رو رفته بودن که همون مسیر سیر و سلوکه و عشقی به خداوند داشتن و عبادت میکردن و این باعث میشه بقولن خواه ناخواه یک سری مباحث ماورایی برای شخص پیش بیاد. حالا برای بعضی ها خیلی سریع اتفاق میفته. چرا سریع اتفاق میفته؟ مثل این دوستمون 2 تا دلیل داره. یکیش دلیل موجودات وراثتی که پیش شخص هستن، دلیل دومش خود شخص هم زیاد به افکارش بها میده. ببینید دوستان اینو مد نظر داشته باشین، همیشه موجودات ماورایی روی ذهن شما تسلط پیدا میکنن، یعنی اتصال به ذهنتون میدن و به خاطر چی؟ که به اون نیت قلبی خودشون برسن. و اگر شما اون افکاری که توی ذهنتون میاد زیاد بهش بها بدی، زیاد بهش پا بدی، مسلماً مثل حالتیه که از تو چاله در میافتی توی چاه. خب خیلی از حسایی که دوست عزیزمون داشتن متاسفانه واقعی نبودن. خب بیشتر بحث فرکانس و انرژی بوده که اطراف خودش حالا چندین موجود رو حس میکرده. نمیگم موجود نبوده، بوده، در ادامه توضیح میدم. ولی این که دیگه بیش از اندازه بوده، اینا همه زاده افکار خودش بوده و احساس میکنه مثلا الان تو خونه 5-6 نفر هستن، یکی میره یکی میاد، میدونیم، و هم بهشون توجه میکنه، هم ناخواسته یک سری استرسا براش پیش میاد، یک سری ترسا پیش میاد که داره چه اتفاقی میفته. خب این طبیعیه، برای همه پیش میاد که چرا داره این اتفاق میفته، چی شده، چه اتفاقی افتاده، چه اشتباهی کردم، برای همه این مسئله پیش میاد و این باعث میشه اون موجودی که به ذهن اتصال زده سریعتر به مقصدش برسه. پس همگی یادتون باشه، یکی این که به ترستون غلبه بکنید، زیاد بهش توجه نکنید. اگر احیانا موجودی رو احیانا دیدین رد شد، سایه‌ای دیدین، انرژی احساس کردین، زیاد بهش توجه نکنین، چون این توجه باعث میشه اونا به راحتی به چاکرای چشم سومتون اتصال بزنن
و یواش یواش چشمتون رو باز بکنن. متوجه این اتصال میزنن که معمولا اتصالات اولیه برای دریافت انرژیه و وقتی انرژی رو دریافت میکنن خواه ناخواه فرکانس شما میره پایین و یک سری ارتعاشات و فرکانس ها و تحرکات رو احساس میکنین و از اونجایی که ترس قاطیش میشه خیلی هاش میشه ساخته ذهن خودت. خب حالا بریم ببینیم اصلا مشکل این دوست عزیزمون چی بوده. ببینید ایشون اشاره کردن، گفتم پدر بزرگشون احضار جن انجام داده بودن و یه به علاوه‌ای کشیده بوده که احتمالا فکر نمی کنم به علاوه باشه، چون کسایی که بلد باشن به علاوه نمیکشن اصلا، معمولا یه دایره میکشن میشینن داخل دایره دیگه، ساده ترینش همینه که بهش میگیم مندیل خب یا حصار، میشینن داخل اون دایره و بعد شروع میکنن احضار جن که چرا اگر اون جن اومد نتونه بهشون ضربه بزنه و تمامی مسائل اون موضوع رو از اون استاد عامل میپرسن و همینجوری نیست. خب حتی اگه توی دایره باشی جنم اومد نتونست بهت ضربه بزنه، خب بعد میخوای از تو دایره در بیای بری سر خونه زندگی دیگه، میخوای چیکار کنی؟ این احضار مخصوصا اگر توی خونه انجام بشه که یه فاجعه بزرگیه، چون توی خونه دریچه باز میشه، اصلا بدون شک دریچه باز میشه توی خونه و یک سری موجود میلیزن تو اون خونه و این موجودات متاسفانه اون مرحوم رو حتی زده بودنش، آزارش داده بودن. خب اجنه خوششون نمیاد بیان تو بند یک انسان بشن، اجنه اصلا از انسانها خوششون نمیاد، اجنه اصلا دوست ندارن تو دنیای انسانی ورود بکنن و کسی که شروع میکنه این احضارات رو انجام میده یک سری موجود رو به زور میکشونه تو دنیای خودش. اکثرا موجودات ضعیفی هستن که به زور کشیده میشن، یه سری موجود هم از این فرصت استفاده میکنن و میان اونجا خودشون رو جا میدن و از کجا میان؟ از دریچه که باز میشه و گاهن میبینی اجنی که اصلا مثلا دوربر هستن دارن زندگی میکنن، فرصت و غنیمت میشمارن و خودشون رو جا میدن. ولی در این مورد نه، به این شکل نبوده متاسفانه. حالا یا شما آگاهی نداشتین، دوستمون نمیدونسته، یا این که اصلا حالا یادش رفته تو کلیپ بگه میدونسته نگفته. ببینیم پدر بزرگ شما فقط اون احضارا رو انجام نداده، قبل از اون یه سری کارهای دیگه انجام داده، یک سری تعویضات انجام داده بوده. بعد از اون احضارم خب یک بار میبرینش پیش دارنویس و حالش خوب میشه و بعد از اونم باز یه سری کارهای دیگه انجام میده متاسفانه. خب اینو تا اینجا داشته باشین تا بگیم چی شد. خب این دوستمون میگه استارتش چه شکلی خورده. یه خانم دیده با لباس سفید، موهاشو اینطوری انداخته بوده جلو صورتش و وارد خونهشون میشه و ایشون هم میان دنبالش میگردن. ببینین اصل ماجرا اینه که نباید توجه کنی، دیدی اشکال نداره، توجه نکن بهش اون بند و اصطلاحاً نده، میدونی، نزار بکشونتت دنبال خودش. ولی وقتی کنجکاوی نشون میدی اتفاق میفته. و این جنی که دیدین این که لباس سفید تنش بوده، ببینی شما به اون شکل دیدینش، خب در اصل این اصلا یک ام صبیانه و اصلا کلن جالب اینجاست نه کافره خب نه مسلمونه، این جن کلن بی‌طرفه، کاری هم اصلا با شما نداشته و موضوع از این قراره توی خونه شما، یعنی عماره مکان شما 2 بچه جن هست، یعنی غیر از این زنه که دیدیش یا آقایی هم هست که زن و شوهرن، 2 بچه دارن، اینا بچه جنن. این چیزایی که احساس میکردی و دورورت میچرخن و میرن و حسشون میکنی کلن همین بچه جنا بودن. خب شما وقتی به یک فرکانسی میرسی دیگه فرقی نمیکنه، چه هم میتونی بچه جن رو ببینی هم جن بزرگ رو ببینی، هیچ فرقی نمیکنه. قاعدتاً چیزی که من مطمئنم ازش، خب خیلی زوم میکردی سر این قضیه که ببینیشون، شاید حتی مثلا پیش میومده حالا 20 دقیقه نیم ساعت
می نشستی یه جا که فقط ببینیشون و تمرکز میکردی، حتی روی دیوار، روی مبلها، توی اتاقا منتظرشون بودی همش و رفت آمدشون رو رصد میکردی. خب متاسفانه این کار اشتباهیه، نباید این کار رو میکردی و این یواش یواش تو رو ورود میده. همه ما فرقی نمیکنه، حتی خود من اگر اینجوری باشم یواش یواش ورودم میده به توهمات. خب اگه میگم توهمات، خدا نکنه ناراحت نشی از دستم ها، یه بحث کلیه، من میخوام همه یاد بگیرن. یه خیالاتی برات میسازه، اینجوری بگیم بهتره. یعنی شما حس میکنی که داره رد میشه، در صورتی که اصلا هیچ که رد نشده، در صورتی که اگر رد شده اصلا کنارت نبوده، خیلی از تو دورتر بوده، ولی از بس زوم میکنی، نگاه میکنی، کنجکاوی میکنی، بهش دقت میکنی، این چیه، چجوریه، حالا زنه رد شد، بچه رد شد، مرده رد شد، میدونی این توجه های زیادی و میای یه سری مسائلم توی ذهن خودت ورود میدی. خب چرا من قرآن خوندم این اومد، چرا من نماز خوندم این اومد، این مسائل راهو برای اونا باز میکنه. پس متوجه شدی شما در کل فقط 2 بچه جن هستن، تازه اونم یکیشون دوربر زیاد میچرخه. خب اینا اماره خونه شما هستن و اون جن که دیدی ام صبیانه، اونی که حالا شما سفید پوش دیده بودینش، ببینین موجودات نورانی همه حجاب دارن. خب شما اگه موجود نورانی دیدین که حجاب نداشت شک بکنید، همشون حجاب دارن بلا استثنا. خب اون اگر دیدی مثلا سفید پوشید و موهاش بیرونه، این یه جای تعجب داره. خب گفتم ام صبیانه کلا یه جن بی‌طرفه، نه جز کافرها حسابش میشه بکنی، نه جز خدا پرستا. خودشون میگن ما بی‌طرفیم و تو اون خونه زندگی میکردن. این از ام صبیانه. ولی شما یه مسئله وراثتی از پدر بزرگتون داشتید. گفتی سر نماز خوندن جنی رو احساس کردی که خیلی دورتر ازت ایستاده بوده و دندوناشو نشونت میداده و اینا. اینو اصلا ما نداشتیم. خب طبق چیزی که من چک کردم همچین موجودی دورورت نیومده. ببینین موجودات، مثلا این یه مکانه، خب یه خونه است، یه موجودی میاد وارد این خونه میشه و میره، تا مدت‌ها اثرش میمونه. خب و همینجوری هر موجودی که رهگذر باشه که بهشون میگن زوار، خب توی حرزه هم به اسم زوار ازشون نام برده میشه، رهگذر باشه یا مهمان باشه پیش مثلا اماره اون خونه، نمیاد خودشو بهت نشون بده به هیچ عنوان، اصلا این کارو نمیکنن، اونا قوانین خودشونو دارن. خب حالا موجودی که میاد اینجوری به تو خودش به تو نشون میده، یک اثراتی باید ازش باشه، میدونید تا مدت‌های خیلی طولانی این میمونه. اصلا ببینید دوستان، اصلا فکر نکنین گذشته شما پاک میشه. اصلا ما چیزی به اسم پاک شدن گذشته نداریم، در عالم ذخیره میشه، اون اثرش میمونه. و چون توی بیداری این اتفاق برات افتاده، هر زمانی شخصی که حالا مدیومه یا از طریق حالا یه سری موجودات بخواد چک بکنه، متوجه میشه که آیا این اتفاق افتاده یا نیفتاده. چرا؟ چون اثر میمونه، یه سری اتصالات میمونه، یه سری حاله ها میمونه و موندنیه، اصلا اون قضیه ثبت میشه. ما 2 گونه متفاوتیم، نه یا با قوانین دنیا انسانی ورود بکن به دنیای ماورا، دنیای ماورا رو با قوانین دنیا انسانی تجزیه تحلیل نکن. پس اون هیچ موجودی نبوده. بله شما میگی من دیدم و مطمئنی و ذهنت اینو دیده، ولی ذهنت اینو ساخته، این نبوده. گفتم موجود گذری نمیاد، دلیلی داره اگر بیاد خودش نشون بده یا اذیت بکنه و ترسی هم نداره که بخواد بره یه جا قایم شه بگه نه من نبودم یا فلان. خب این همچین چیزی وجود نداشته، چون تو اون دوره خیلی ذهنت درگیر بوده. خب به هر حال یه چیزایی داشتی حس می‌کردی، یه چیزایی
ناگهانی میدیدی، حالا کم و زیادش بالاخره میدیدی یه چیزایی رو. این چون ذهنتو درگیر کرده و اون ترس سراغت اومده، یه همچین اتفاقی برات افتاده. ولی شما اجنه وراثتی دارید. چرا؟ چون پدر بزرگتون احضار جن زده و متاسفانه خب اون دریچه که بسته نشده و یه تعداد زیادی جنی هم ورود کردن به دنیای انسانی و هیچ کدومشون قدرتمند نیستن. حالا اینجا شکرش باقیه، هیچ کدومشون قدرتمند نیستن، ولی یه اتفاق این وسط افتاده و واقعا هم خیلی با خودم درگیر بودم که اینو بگم یا نگم. ولی چون حالا شما نه چهرت پیداست، صدات کاملا تغییر کرده، هیچ کس شما رو نمیشناسه و خواهش میکنم فقط به عنوان اینکه آگاه بشین، یه تجربه رو کسب بکنین، تا حدودی بخشایی از این قضیه رو میگم. ببینیم متاسفانه پدر بزرگ وقتی خواستن خوبش بکنن، اون دعانویس یه حرکتی انجام داده و اونه که شماها رو گرفتار کرده. میدونی چه کار کرده؟ آخه میگه میشه کسی که احضار جن بزنه، دریچه باز کنه، نزدیک 10-15 تا جن بریزن تو دنیای انسانی، خب نزدیک 10-15 تا جن بریزن تو دنیای انسانی، بعد بیای با یه دعا و یه طلسم قضیه رو هم بیاری؟ نه. و اون دعانویس کارشو بلد بوده، خب بلد بوده چه کار کنه. یعنی کسی نبوده که بگیم همینجوری یه حرکتی زده، دقیقا میدونسته داره چه کار میکنه. اینا اومده یه جوری من موندم بگم یه جوری پدر بزرگتون رو حصار کرده و این حصاری که رو پدر بزرگ زده در واقع با یک جن دیگه عقدنامه‌ای خوندن. یعنی چی؟ یعنی پدر بزرگ شما از قبل یا ام صبیان پیشش بوده، خب و این دانویس عقد ماورایی بین این ام صبیان و این آقا خونده و اینا اصطلاحاً زن و شوهرن. حالا اصطلاح نه دیگه، واقعاً زن و شوهرن، اصطلاح نیست دیگه، زن و شوهرن. عقد خونده و اون ام صبیانه باعث شده جنای دیگه نتونن سمت پدر بزرگت بیان و حالشو خوب کرده و ازش محافظت کرده. متوجه شدین؟ و گفتم خوشبختانه تو این احضار جن بزرگی نیومده، همه معمولی بودن. مثلا سرلشکر نبوده، جنی نبوده که یه خانواده بزرگی داشته باشه یا قبیله‌ای داشته باشه. خدا رو شکر اینش اوکی بوده. ولی متاسفانه بدبختانه دعانویسه اومده این کار کرده و یه خواب دیدی، خواب مرحوم رو دیدی. این خوابی هم که دیدی همون خواب امواتی که تو کلیپ قبلی گفتم، ایشون در اصل پدر بزرگتون نبوده که خوابش شد دیدی، همزادش بوده. ببینید دوستان نکته مهم، روح انسان وقتی از این دنیا میره در عالم بالا، اصلا کلا میره در عالم برزخ و فرکانس روح با فرکانس اجنه فرق میکنه. اگر خوابی رو دیدید از اموات خودتون و جنی در کنارش بود، مطمئن باشین همزادشه، روح اون مرحوم نیست. اینو مطمئن باشین همزاد پدر بزرگتون بوده متاسفانه، که حالا شما تو خواب دیدی و اون بچه هایی هم که دورش دیدی، خب نتیجه اون کاری بوده که اون آقای دعانویس انجام داده. و یکی از اون بچه جنایی که تو خونتونه میشه یکی از همون جنایی که تو خواب دیدی. یکی از اون جنا مال اون پدر مادر است، اون پدر مادر اماره مکان با یه بچه جن، یه دونه از اون جنا میشه همونه که تو خواب دیدی. بودی چند تا بودن، همونا بوده. اون خوابی که دیدی، گفتی یه خوابی دیدم یه بچه‌ای، وقتی گفتی اینا قلب بچه خورد، میشه همون بچه جنه که الان تو خونتونه. خب این داستانشه تا اینجا. پس شما یه مشکل وراثتی کلن داری
مشکل بعدیت هم اماره مکان و خونته. یه مشکل سوم هم داری، حالا بهت میگم، که این بچه جنه است دور برت میچرخه. حالا میگی این جنه به من دست میزنه ولی من مس جن نشدم. ببین اول یه نکته بگم دوستان، مس جن این نیست که مثلا تا یه جنی به دست زد، اگر اون جن نیت اذیت کردن داشته باشه وقتی به دست بزنه بله حالت خراب میشه، اذیت میشی، مس میشی، همه چیت میرزه به هم. ولی اگر نیت اذیت کردن نداشته باشه، در بیداری نه در خواب، در بیداری به شما دست بزنه، نکتهش هم همینجاست. چون این بچه جن بوده، مسی که شدی مس ذهنی بوده. این مس ذهنی برای تو بدن درد نیاورده، البته غیر ممکنه نیاورده باشه، حداقل یه کسلی آورده، میخوابی مثلا زیاد میخوابی، گرفتی یه کسلی های این شکلی میاره و بیقراری میاره. اینا البته یه چیز خلوش 20 روز اینجوری میشی، بعدش درست میشه، بعد فرکانست مچ میشه باش و شروع میکنی یه سری خوابات دیدن و این جن توی خواب شما رو بیدار کرده. شما یهو پریدی، دست به جسم دست نزده، شما حس میکنی به جسم دست زده، در از اون به کالبد دست میزنه نه به جسم. این نکته فرقش تو همینه. متوجهین؟ مس جن اصلی و واقعی که آدمو داغون میکنه باید تو بیداری به دست بزنه. مثلا داری از جا رد میشی یهو کمر درد میگیره، یهو سر درد میگیره یا دست درد میگیره، این میشه مس جن. رفتی کنار آب نشستی مثلا قلاب انداختی، رفتیم پیکنیک بیرون توی کوه و کمر و کنار دریا، یهو اذیت میشی، یهو لرز میفته تو بدنت، بعد از اون لرزه یه وحشتی میفته تو بدنت، نه ترس، وحشت. این مس جنه. تو چیه؟ تو بیداری به جسم دست زده. ولی توی خواب بیدارت کنن حس میکنی دست زده، نه، به جسم دست نزدن، به کالبد زده. و یه نکته خیلی مهم یادتون باشه، همه اینو بدونین، اجنه‌ای که بچه هستن خب اصلا تو دنیای ماورا چه نور چه تاریکی، چه خداپرست چه غیر خداپرست، این بچه ها رو اذیت نمیکنن و کاری باشون ندارن. اصلا غیر ممکنه یه موجودی بیاد یه بچه جنی رو بکشه، مگر اینکه حالا دیگه جز شیاطین خیلی بد باشه، خب مثلا خود شیاطین باشن، نه جن. این کارو نمیکنن، چه نور چه تاریکی. این بچه هنوز بچه است، مثل دنیا انسانی هنوز درکی نداره، متوجهین؟ اصلا نمیدونه چی به چیه و کاری باش ندارن. مثل دنیای انسانی بعضی از بچه ها دیدین فضولن، بعضی از بچه ها دیدین با یکی از افراد خانواده اخت میگیرن. حالا این بچه جن هم دقیقا همین شکلی بوده، با شما اخت گرفته و این چیزی نیست، اصلا راحت حل میشه. بیشترین مشکلی که شما داری همون مبحث وراثتیته، اون بیشترین مشکل شماست و این باعث میشه یواش یواش اون ام صبیانه دوربر شما به چرخه. این خیلی بده. مشکل بعدی که داری، گفتی توی خواب 2 تا جن رو دیدم، بدبخت بودن، بیچاره بودن، بهشون غذا دادی خب و بهشون گفتی بیاین دنبالم. ببین این اشتباس. ببین ما 2 گونه متفاوتیم. به جنی که میگی بیا دنبالم، بیا همراه من، خب از خواب بیدار شدی، به نظرتون جن کجاست؟ اون دقیقا تو خونته، میشینه تو خونت. اگه 100 مدل حصارم زده باشی بیفایده است، خودت بهش اجازه دادی. هرز داری، خودت بهش اجازه دادی، خودت باشون اخت گرفتی، خودت مثلا میگی حالا خب ببینمت، خودتو نشون بده، حالا شاید به زبون نیاری ولی تو ذهنت همینه، داری تلاش میکنی ببینی. با خاطر همین بچه میتونه به کالبد دست بزنه تو حالت خواب و بیداری، با خاطر همین اون هرز روش اثر نمیکنه، با خاطر همین الکی اومدی یه چند تا جن رو، تعدادش هم بهت میگم، حالا نگی میترسم یه وقت بترسی، یه تعداد جن رو الکی توی خواب دیدی و بهشون گفتی بیاین، خوب بیاین همراه من بیاین. اصلا نباید این کار بکنی. خب این جن اومد همراه تو چی میخوای ببینی بخوره؟ خورد و خوراکش چی میشه؟ تأمین مایحتاجاش چی میشه؟ میگه بلدی این قضیه رو؟ نه.
اون از چی استفاده میکنه؟ از انرژی شما افراد خانواده و وسایلی توی که خونه است استفاده میکنه و میخواد زنده بمونه دیگه. حالا این که از تو یه حمایتی کرده توی خواب باشه، دستش هم در نکنه، تو قضابش دادی، اونم از تو یه حمایتی کرد، ولی دیگه نگو بیا این خونه. و این یه سری دلسوزی های الکی داری. این دلسوزی های الکی برای چیه برادر؟ ما دو گونه متفاوتیم، اینو یادت باشه، اینو همیشه یادتون باشه. یک سری دلسوزی های الکی اشتباس. یک بار گفتی به اماره مکانت آقا برین بیرون برین، بعد دلت سوخته اومدی گفتی خب یه وقت اینا آواره نشن، اینا بعد بیاین اگه خوبیم بیا. اینطوری اشتباهه. خودت داری بهشون اجازه میدی. وقتی اجازه بدی هیچ حصاری جلوی اینا رو نمیگیره. و این دلسوزی های الکی بیمارت میکنه. متوجهیم؟ بیمارت میکنه. از ما گفتن این روشون نرو، به تفکراتت اهمیت نده، به خوابات اهمیت نده. ببین بهتره که یه دونه گوسفند عقیقه کنی. چرا؟ چون یک مسئله وراثتی دارید. اون زنی که همه خانوادت توی خواب دیدنش، اون زنه در اصل همونیه که وقتی دعانویسه با پدر بزرگت عقدنامه خونده براش، اونه در اصل. این سفیده که ماهاش بوده نه، این نیست، این اماره مکانته. اینا دوتاین. یه آقایی هم هست که از اماره مکانته، ولی اون زنه که ام صبیانه که گفتم، خب اون بالاخره خانواده داره، کس و کار داره، خیلی قدرتش هم زیاده. قدرتش زیاد بوده که این قضیه احضار رو تونسته جمع بکنه. دریچه رو نبسته ولی اینا رو همه رو میزنه. قدرتش اینقدر زیاده که همه ازش ترسیدن، نزدیکش نمیشن. پس بهتره برای خودت یه گوسفند عقیقه کنی، حالا هر زمانی که تونستی. خب این مورد دوم، یه انصراف نامه میخونی، میگی من انصراف میدم از هر گونه قرارداد ماورایی که خواسته و ناخواسته انجام دادم، از هر گونه دعوتی که از هر موجودی که حس کردم گرسنه است بی خانمان دعوت انجام دادم، به لطف خداوند و بزرگ مرتبه خروج پیدا کنن و از این دعوت انصراف میدم. از هر گونه امار مکان و بچه هاش که دورور من میچرخن انصراف میدم و به لطف خداوند و بزرگ مرتبه یا به حق نام خداوند بزرگ مرتبه دیگه خودتونو به من نشون ندین، جلو بچه تونم بگیرین خودشو به من نشون نده. این مورد. و اتصالشو از روی چشم سوم من قطع کنه. اون حسی که رو چشم سومت داری اتصال دوتا بچه هاست. این رو این انداختن بچه است. خب این بچه است، بالاخره غذا میخواد، یه نگهداری میخواد، یه انرژی میخواد. این نیست که بگیم اون اشتباه کرده، نه، اشتباهو شما کردی که بهشون راه دادی. نه راه اماره میکنه که از اول بوده تو خونه، یعنی که اجازه دادی دور برت باشن. دلت الکی سوختی یه جاهایی. خب اتصال اون چشم سومت مال اونه. زمانی که دارن انرژی میبرن این اتفاق برات میفته. خب حتی کسایی که میخواد چشمشون باز بشه نبض میزنه، حتی کسایی که تو نور هم هستن نبض میزنه، ولی برای شما یه اتفاق داره میفته، دارن ازت انرژی میبرن این بچه ها. و حتی به خاطری که اتصال دارن وقتی که نزدیکت میشن بیشتر حسش میکنی و این انرژی دزدیدنه باعث میشه کابوس زیاد ببینی، باعث میشه وارد توهمات بشی، باعث میشه یک سری انرژی ها رو حس بکنی. این انرژیه ولی شما فکر میکنی موجوده مثلا داره رو دست میکشه. اکثر اینا انرژیه. این که مثلا میگه اون موجود منو بوس کرده، خب این همون بچه جن است، داره یه سری کارا انجام میده و شما حس میکنی مثلا اومدی اینجا تو بوسیده. خب در صورتی با کالبدت داره این کارو میکنه، با حاله بدنت داره این کارو میکنه، ولی شما حس میکنی مثلا اینجاته. خب یه ذهنیتی هم ساختی دیگه، یه تصویری ازش برای خودت ساختی. غیر ممکنه یه تصویری برای خودت ساختی از اون، در صورتی که اصلا ببینیش فکر نمی کنم 2-3 روز اصلا خوابت بره، چون شکلش خیلی خاصه
مثلا اونی که دوربر زیاد میچرخه، اونی که جز اماره مکانته، نه اون یکیه که بچه اون یکی اموسوبیان است. معمولا اجنه آدمایی که ترسو هستن خب و توی ماورا سرک میکشن و کنجکاوی زیاد دارن. طرف میره مراقبه انجام میده یا ورود میکنه به مباحث سیر و سلوکی ولی کنجکاوه تو ماورا و خیلی علاقه نشون میده. معمولا بچه هایی که ضعیف هستن خب رو میارن به این اشخاص میچسبونن، اتصال میدن به این اشخاص، به یک از چاکراهاشون میچسبونن که این بچه بمونه. حالا توی انسان 40-50 سالت میشه، اون بچه هنوز میبینی مثلا 7-8 سالشه، 10 سالشه. یه عمر هم هست پا درد داری، یه عمر هست سر درد داری، یه عمر هست مثلا چشم درد داری و به مرور باید نبض روی چاکرات حس کنی. اگر نبض رو حس نمی کنی نه، چیزی وصل نشده و شما این نبض و این چرخش رو اینجا حس میکنی، دارن ازت انرژی میبرن. الان جوونی، سنت پایینه، به هر حال میتونی، این توانایی رو داری، این انرژی رو داری، ولی سنت بره بالاتر میفتی. پس انصرافنامه میخونی، اگر تونستی عقیقه میزنی، برات خیلی مهمه. انصرافنامه میخونیم 40 روز آیات شسقافو از اول شروع بکن به مدت 40 روز. 40 روز هر روز رقیه شرعی میخونی، هیچ کنجکاوی نشون نمیدی تو این 40 روز. هر چیزی که دیدی بهش توجه نمی کنی. هرز، بازوبند، گردن‌آویز، هرزتو عوض کن، چون هرزی که گردنته روش اجازه خورده، یعنی اجازه دادی، به خاطر همین میتونن ورود کنن به حصار هرزتو عوض میکنی و هرزو میندازی تو آب جاری، هیچ اجازه ای نمیدی. میگی قلبن، وجودن، روحن، خدایی، اجازه نمیدم هیچ موجودی به هیچ کدوم از 7 چاکراها و حاله بده من و کالبدهای من وصل بشه و من راضی نیستم. این اتصال رو قطع میکنی. به اماره مکانت هم میگین دیگه خودتون رو به من نشون ندین. حالا بعد از 40 روز شسقاف، رقعه شهری که گوش دادی و هرز بازوبند و گردن‌آویزت که گذاشتی، بعد از 40 روز خبرشو به من بده. اگر اوکی شدی خب خدا رو شکر، اگه اوکی نشدی همون جایی که این فیلمو فرستادی، من خودم یه اذنیو میخونم، همشونو میفرستم میرم برن، کلا از اون خونه خارجشون میکنیم. ولی برای وراثتی باید عقیقه بزنی برای خودت. به هر حال چه الان چه 10 سال دیگه اون اموسوبیان احتمال داره سر وقتت بیاد، همینجوری که بچهش الان تو خونه تونه. این از این. حالا برای اون مرحوم، خب خدا رحمتش کنه، ببینیم به هر حال این بنده خدا یه گیرای ماورایی داره، خب از این دنیا رفته ولی به هر حال مسیرش اونجا بتونه راحت طی بکنه. یه کارایی کرده. 40 عدد غذا توی خونتون یه غذای درست کنید، مثلا یه خورش قیمه با برنج درست کنید، 40 تا ظرف یه بار مصرف، خب روز جمعه، و میگین به نیت این که اگر این مرحوم هر اشتباه ماورایی انجام داده باشه، خب که باعث شده روح کالبدها اذیت شده باشن و گیری در مسیر معنویش در عالم افتاده، برداشته بشه. این 40 تا غذا رو میبری توی یه منطقه ای از شهر که حالا مردم نیازم، ببین باید به 40 تا آدم نیازمند این غذا رو بدی، ولی نه همسایت نیازمند نیست، نه فامیل. اگر فامیلت از این غذا بخوری یا خودتون بخوری بیفایده است. یه سری چیزا رو نمیتونن، یعنی واقعا نگفتم در موردش، خب ولی این برادرانه میگم این 40 تا غذا رو لطف کن در حق مرحوم انجام بده. و یه جورایی هم بهت میگم 90% شاید نذارنت این اتفاق بیفته، شاید اصلا کسایی وایسن بگن نه استاد کاوه داره برای خودش حرف پرت و پلا میگه و از این چیزا، و نمیذارن، این 90% نمیذارن این اتفاق بیفته. ولی شما این لطف در حقش بکن. و از اونجایی هم که پدر بزرگت خیلی دوستت داشته،
خیلی هم دوستت داشته، به خاطر همین موجودات وراثتی سر وقتت میان. اگر از پدر بزرگ انگشتر یا تسبیح یا لباسی دارین که داری استفاده میکنی، لطفاً از خونه ببر بیرون. بهتره که بندازی آب جاری. اون انگشتر رو، اون تسبیح رو نده، اگر داری نده دست فامیلات. اگر هم میخوای بدی، بده به یه غریبه، 70 غریب، میدونی، فامیل نه، چون این جن وراثتیه، اتصالات به اون ور میره. یا لباس، اصلا لباسشو بدین به یه فقیر، یا بندازین آب جاری. این قضیه تو رو خدا به ذهنت زیاد بها نده. اگر بخوای به این ذهن زیاد بها بدی، اتفاقات عجیب غریبی برات میفته. میدونی چی میگم؟ این که میگی بچه جن سرش از اینجا اومد توی گوشی، اینو مطمئن باش بحث کالبد و حاله بدن خیلی پیچیده است. شما این همچین چیزی رو حس میکنی، ولی اصلا نیازی نداره. یه جن نیاز نداره سرشو بیاره جلو توی گوشیت نگاه کنه، اصلا نیازی نداره. هر جا باشه میبینه، گوشیتو میبینه، هر جا باشه ذهنتو میخونه، هر جا باشه میتونه ببینتت. اینا یه حالت دایره مانند شما حساب بکن، اینا بالای دایره وایسن، همه نقاط رو میتونن ببینن. این حالتیه. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. دوستان تجربیاتتون رو بفرستین، فقط سعی کنین فیلمش کوتاه باشه و اصل ماجرا رو بگین. یا علی.